سلام دوستای عزیزم، به این ویدیو خوش اومدین. امیدوارم که حالتون عالی باشه. امشب اومدیم به یکی از محله های خوب کرج که خیلی معروفه و همونطور که میبینید جمعیت زیادی هم اینجا هستن. اینجا محله گوهردشت یا رجایی شهره و ما الان توی شمال کرج هستیم. این محله نزدیک به کوه قرار داره، به همین دلیل آب و هوای خیلی خوبی داره و قیمت خونه هم اینجا بالاست و تقریبا با منطقه نارمک تهران برابری میکنه. گوهردشت کرج تعداد زیادی مرکز خرید داره و در کنارش هم فروشگاه‌های زیادی هستن که انواع محصولات رو عرضه میکنن. تو ویدیوی بعدی حتما مراکز خریدش رو بهتون معرفی میکنم. دوستای عزیزم، خیلی ممنونم که ویدیو رو تماشا میکنید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً با دوستاتون به اشتراک بذارید و با لایک ویدیو از من حمایت کنید. از همتون ممنونم. در مورد تاریخچه این محله هم باید بگم که در گذشته محله گوهردشت به رجایی شهر معروف بوده و از باغ‌ها و خونه‌های ویلایی تشکیل می‌شده و به مرور زمان تبدیل به آپارتمان‌ها و مراکز خرید مدرن امروزی شده.
خب دوستای عزیزم، ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید تا افراد بیشتری اون رو تماشا کنن. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا روزهای آینده به جاهای بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم.